سلام، حالتون چطوره؟ دوباره پاییز شده، طبیعت آنتریو بسیار قشنگ و دیدنی. امروز یک شنبه زیباست. ما اومدیم کریستی لیک توی همیلتون. اینجا تریلای خیلی قشنگی داره. داریم براتون کلی ویدیوهای خوشگل و عکسای قشنگ میگیریم. امیدواریم که شما ترغیب بشین، بیاین و از طبیعت زیبا اینجا لذت ببریم. بریم طبیعت پاییزی رو با هم دیگه ببینیم. 1000 تا رنگ داره. چیه؟ خونه کسیه؟ آره، چقدر جالب. خونه یه نفر وسط پارک. آره. البته اینجا خرابه هست. اینجا کسی زندگی نمیکنه. خونه اصلیشون اونوره. خب حالا اومدیم این ور دریاچه. نسیم هم داره عکس میگیره اینجا از این سمت دریاچه. نسیم چیکار میکنی؟ عکاسی میکنم. الان ما این ور دریاچه ایم. در حقیقت کلا چرخیدیم، دور دریاچه رو زدیم. اون بر ما الان ماشینمون در حقیقت اونجا پارکه. دور دریاچه رو توی تریلا زدیم اومدیم این بر. حالا باید کلی دیگه بریم تا برسیم به دوباره دور بزنیم برگردیم سمت ماشینا. یه جای باحال پیدا کردیم اینجا کنار دریاچه. زیراندازمون رو انداختیم یه دقیقه، گفتیم استراحت کنیم کنار آب. نگاه کنید خیلی آرامش بخشه.
وقتی به یه آدم پر احساس میاد عکاسی همین چیزا رو هم میبینه. چی دیدی الان بگو؟ یه درخت فقط 3 دونه برگ بهش وصله، همه برگاش ریخته، 4 دونه در واقع. اینو میگه این 4 دونه از کل درخت. در راه هنر. خب دوستان ساعت 5:30 بعد از ظهره و هوا هم دیگه داره تاریک میشه. ما هم تقریبا از 12 ظهر اینجاییم. یه چیزی حدود 5.5 ساعت الی 6 ساعت هستش که داریم راه میریم و قدم میزنیم و از طبیعت لذت میبریم. دیگه الان میخوایم بریم سمت ماشین که بریم یه شامی بخوریم و بعدم بریم سمت تورنتو آماده بشیم برای فردا که دوشنبه است و بریم سر کار. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. اگر اینطوره لطفاً اون رو با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور ما رو از لایک ها و کامنت های خوبتون بی‌نصیب نگذارید. با امید دیدار. شب همگی خوش. خدا نگهدار.